أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. حضرت امیر المومنین پس از تلاوت طاووس تشهد و سوره فاتحه فرمودند: یا ایها الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارة تنجیکم من عذاب علیم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ای کسانی که ایمان آورده اید، آیا شما را به تجارتی راهنمایی کنم که شما را از عذاب دردناک رهایی می‌بخشد؟ به خدا و رسولش ایمان بیاورید و به اموال و جانهایتان در راه خدا جهاد کنید. این برای شما از هر چیز بهتر است اگر بدانید. اگر چنین کنید گناهانتان را میبخشد و شما را در باغ‌هایی از بهشت داخل می‌کند که نهرها از زیر درختانش جاری است و در مسکن‌های پاکیزه در بهشت جاودان جایی می‌دهد و این پیروزی عظیم است. حضرت مسیح موعود علیه السلام در یکی از موارد فرمودند: من نیز شبیه مسیح موسی مبعوث شده‌ام، همان گونه که حضرت عیسی رحمت و مغفرت را تعلیم دادند. من نیز تعالیم اسلامی رحمت و مغفرت و صلح و آشتی مبعوث شدم و به جنگ‌های دینی پایان دادم. این دوران تبلیغ معارف قرآن کریم است، نه دوران جهاد با شمشیر، بلکه جهاد قلم و تبلیغ برای نشر معارف اسلام در حال انجام است و حفظ این جهاد
مستلزم همون فداکاری جان و مال و آبروست که در آغاز اسلام لازم بود. در این دوران در سراسر جهان تلاش‌های بزرگی برای کسب برتری اقتصادی صورت می‌گیرد. مردم دین را رها کرده‌اند و بیشتر به مادی گرایی تمایل دارند. دنیا تمام تلاش خود را می‌کند که در تجارت پیشرفت کند و آسایش دنیوی را به دست بیاورد. در چنین شرایطی برای گسترش دین، فداکاری مالی تنها وسیله برای به دست آوردن رضای خداوند متعال است و همچنین یک تجارت موفق است. این دقیقاً همان چیزی است که خداوند متعال در این آیات ذکر فرموده است. از این رو این عصر حضرت مسیح موعود علیه السلام است. در این عصر جهاد، فداکاری های مالی از اهمیت بالایی برخوردار است. این نیز تمایل به فدا کردن نفس خود را ایجاد می کند و انسان را قادر می سازد تا رضایت و قرب خداوند متعال را به دست بیاورد. خداوند متعال در قرآن کریم بارها به قربانی های مالی تأکید فرموده است. در یک جا فرمود و ما لکم الا تنفقوا فی سبیل الله. چرا در راه خدا انفاق نمی کنید؟ خداوند متعال می فرماید همه چیز از اوست. او همه چیز را برای شما فراهم می کند و برای پاداش دادن به شما می گوید در راه او انفاق کنید. پس اگر به خداوند متعال ایمان و اعتقاد دارید، این ایجاب می کند که در راه او قربانی کنید. در جای دیگر خداوند متعال در یک هشدار می دهد و انفقوا فی سبیل الله ولا تلقوا بایدیکم الی التهلکه. و در راه خدا انفاق کنید و با ترک انفاق خود را به دست خود به هلاکت نیفکنید. از کسانی که از آنچه خدا به آنها داده در راه خدا انفاق نمی کنند خود را تباه می کنند. امروزه همین جهاد مال است که وسیله جهاد نفس است. انسان بسیاری از خواسته های خود را کنار می‌گذارد و برای پیشرفت ایمان خود فداکاری می‌کند. پس این جهاد نفس است. خداوند متعال ضمن جلب فضل خداوند آنان و فرزندانشان را از نعمت‌های بیشماری برخوردار می‌سازد. خداوند متعال مدیون کسی نیست. به چنین معامله‌ای اشاره کرده است که در دنیا و آخرت سودمند است. معامله‌ای که انسان را از آتش جهنم نجات می‌دهد. تجارت‌های دنیاوی محدود به دنیاست، اما معامله با خداوند متعال انسان را مستحق نعمت‌های دنیا و آخرت می‌سازد. همانطور که اشاره کردم خداوند متعال مدیون که هیچ کس نیست. در حقیقت به کسی که از روی نیت خالص در راهش فداکاری می‌کند چندین برابر بر می‌گرداند. خداوند متعال در یک جا در قرآن کریم می‌فرماید و مثل الذین ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات الله و تثبیتا من انفسهم کمثل جنة بربوة اصابها وابل فآتت أكلها ضعفین فإن لم یصبها وابل فتل والله بما تعملون بصیر. و کار کسانی که اموال خود را برای خوشنودی خدا و تثبیت ملکات انسانی در روح خود انفاق می‌کنند همچون باغی است که در نقطه بلندی باشد و باران‌های درشت به آن برسد و از هوای آزاد و نور آفتاب به حد کافی بهره گیرد و میوه خود را دو چندان دهد که همیشه شاداب و با طراوت است. و اگر باران درشت به آن نرسد، بارانی نرم به آن میرسد و خداوند به آنچه انجام میدهید بیناست. امروز این احمدی ها هستند
که واقعا اهمیت فداکاری های مالی به دست خاطر ایمان را درک می کنند. امروز این احمدی هستند که واقعا اهمیت فداکاری مالی را درک می کنند. مثل باران ملایم، اگر مال اندکی هم بدهند، خداوند متعال میوه های بیشماری را به بار می آورد. پیشرفت جماعت به خودی خود گواه این امر است. فقیران کسانی هستند که فداکاری های کوچکی انجام می دهند، اما خداوند متعال آنها را نعمت های بیشمار می دهد. به طور کلی مشاهده شده است که احمدی های فقیرتر که امکانات کمتر دارند ولی فداکاری های بیشتری می کنند. نمونه های زیادی از این وجود دارد. گهگاه نمونه های از این دست را نقل می کنم که امروز نیز برخی از آنها را بیان می کنم. این مثال ها باید توجه احمدی هایی را که وضعیت بهتری دارند جلب کند و آنها متوجه کنند که معیارهایشان چیست. وقتی احمدی های فقیر فداکاری مالی می کند، جهاد نفس و جان خود را می کند. تعداد بیشماری احمدی هایی هستند که در آفریقا و پاکستان و هند فداکاری می کنند و با فداکاری های مالی غذای خود را رها می کنند و گرسنه می مانند. هم هنگام بیماری به جای خریدن دارو برای خود یا فرزندان صدقه دادن را مقدم می دارند. اما خداوند متعال آنها را در برابر این قربانی بی ثواب نمی گذارد، بلکه افزایش ایمانشان است. بنابراین هر احمدی ساده‌لوح هرگز نباید حتی یک لحظه به این فکر کند که خداوند متعال فداکاری هایی را که از روی نیت پاک انجام می شود اجر نمی دهد. گنجینه های خداوند متعال بی حد و حصر است. او نیازی به صدقه و پول ما ندارد. فداکاری هایی که خداوند متعال از ما می خواهد این است که به ما فرصت دریافت فیض خود را بدهد. حضرت مسیح موعود علیه السلام چنان روحیه فداکاری را در جماعت خود نهادند که از زمان خود تا به امروز شاهد چنین حوادثی هستیم که اعضای جماعت در راه رفع نیازهای جماعت فداکاری می‌کنند و این ویژگی امت‌های برتر است و در نتیجه این خداوند متعال برکات خود را نازل می‌کند. مؤمنان کسانی هستند که دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را درک می‌کنند که فرمودند خود را از آتش جهنم حفظ کنید، هرچند با خریدن نصف خرما بتوانید. حتی اگر کسی فقط می‌تواند نصف خرما را بدهد، باید آن را بدهد تا از آتش محافظت شود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز می‌فرمایند از بخل بپرهیزید. این بخل است که ملت‌های گذشته را نابود کرد. حال اصحاب بگونه‌ای بود که می‌گفتند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هرگاه ما را به فداکاری تشویق می‌کردند به بازارها می‌رفتیم و هر کار اندکی که میشد انجام می‌دادیم و باز می‌آوردیم. هرچه به دست آوردیم آن را به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تقدیم می‌کردیم. خداوند متعال افرادی را که چنین فداکاری می‌کنند به غلام حقیقی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هم عطا فرمود که نمونه های آن بیشمارند. ما در تاریخ از برادرانی یاد می‌کنیم که چنان فداکاری هایی کردند که انسان را شگفت زده می‌کند و حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز از آنها یاد کرده اند. می‌فرمایند من از محبت و صداقتی که جماعت من نشان می‌دهد شگفت زده شدم. حتی کسانی که در آمد ناچیزی دارند مانند میاں عبدالجمال جمال الدین خیرالدین و امام الدین کشمیری که در نزدیکی روستای ما زندگی می کنند. این 3 برادر کم بضاعت که کارگری می کنند و شاید روزی 3-4 آن پول ناچیزی در آمد دارند،
ماهانه با غیرت فراوان کمک می کنند. از اخلاص دوستانشان میاں عبدالعزیز پتواری نیز متعجبم که با وجود در آمد کم روزی 100 روپیه به آرزوی خرج کردن در راه خدا داد. شاید این بیچاره 100 روپیه را برای چندین سال پس انداز کرده باشد، اما شور و شوق او برای ایمان موجب رضایت خداوند شد. همینطور اسامی کسانی که فداکاری کردند در تاریخ جماعت ثبت شده است. این افراد که میل شدید به رضای خداوند دارند، چه فداکاری کوچک و چه بزرگ، نامشان به یاران یاوران حضرت مسیح موعود علیه السلام نوشته شده است و تاریخ آن را ثبت کرده است. من یک مرد مسن دیگر را ذکر می کنم که او معلول و فقیر بود. نامش حافظ معین الدین بود. او شوق زیادی برای خدمت به جماعت داشت، با وجود این که با سختی زندگی خود را می گذراند و چون چلاق بود قادر به کارم نبود. عده‌ای که او را از خدمتگزاران مسن حضرت مسیح موعود علیه السلام می دانستند به او هدایایی می دادند، اما روش آقای حافظ این بود که هر مقداری که به عنوان هدیه می گرفت هرگز آن را خرج شخصی خود نمی کرد، بلکه آن را در خدمت جماعت و در خدمت حضرت مسیح موعود علیه السلام تقدیم می کرد و هرگز هیچ فراخوان مالی از حضرت مسیح موعود علیه السلام وجود نداشت که در آن شرکت نکرده باشد. هرچند ممکن است که یک پیسه پول ناچیزی را اهدا کرده باشد، در این روزها شما می توانید یک پیسه را معادل یک پنی را در نظر بگیرید، اما با این وجود او شرکت می کرد. این قربانی ناچیز به اقتضای حال او در حقیقت قربانی مهمی بود و اغلب اوقات نیز چنین می شد که آقای حافظ برای تقدیم این قربانی گرسنه می ماند. اینها مردمانی بودند که همیشه حاضر بودند که برای رسیدن به رضایت خداوند متعال از همه چیز خود بگذرند. خداوند متعال نیز با محبت به قربانی های آنان نگریست و آن درختانی را کاشت که هم اکنون فرزندانشان از آن میخورند. پس کسانی که از فرزندان این اولیا و اصحاب قدیمی هستند باید همواره در نظر داشته باشند که اگر امروز لطف خداوند متعال شامل حال آنان است، به خاطر فداکاری کسانی است که خداوند متعال به آنها در سختی ها عنایت فرموده است. باید خود را بررسی کنند که آیا به خاطر جماعت برای پیشبرد پیغام حضرت مسیح موعود علیه السلام آیا با همان روند فکری که بزرگانشان در نظر داشتند میزان فداکاری هایشان افزایش می‌یابد؟ حتی اکنون در جماعت احمدیه اکثریت مردم فقیر هستند، اما بالاترین معیارهای فداکاری را نشان می‌دهند. بنابراین هر کسی که در آمد زیادی در جماعت دارد باید خود را بررسی کند. خداوند و رسولش برای این قربانی های صالحه ارزش قائل هستند، چنان که در یک مورد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند 1 درهم در مقایسه امروز از 100,000 درهم فراتر رفته است. اصحاب پرسیدند این چگونه ممکن است؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند امروز مردی 2 درهم داشت که 1 درهم از آن قربانی کرد و دیگری دارای مال و زمین بسیار بود که 100,000 درهم از آن قربانی کرد. 100,000 درهم پول زیادی به نظر می رسد، اما در مقایسه با رغبت یک آدم فقیر به فداکاری 100,000 درهم در نزد خداوند متعال اهمیتی ندارد. بنابراین درجه ایثار نزد خداوند متعال مربوط به اشتیاق و علاقه است، نه مقدار. کسانی هستند که میگویند
جماعت اعانه را از فقرا میگیرد. جماعت اعانه را از فقیران میگیرد و برخی نیز گاهی در این مورد برای من نامه می نویسند. این درست نیست. این افراد خود فاقد در ایمان هستند. اینها اولویت های دنیاوی خودشان است و برای برآوردن خواسته های خود از نام دیگران استفاده می کنند. به فضل خدای متعال اکثریت جماعت امروز فداکاران هستند. با توجه به فداکاری های اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم آنها نیز می‌خواهند فداکاری خود را انجام دهند و بدون اینکه از آنها خواسته شود این کار را انجام می‌دهند و عمل به فداکاری هایی که آن ارواح صالح در زمان حضرت مسیح موعود علیه السلام انجام دادند در این عصر نیز شاهد این نمونه هستیم. همانطور که گفتم نمونه هایی در گزارش هر سال می شود که به برخی از آنها نیز اشاره می کنم. آنها مقدار شگفت انگیزی از قربانی مالی ارائه می دهند. انسان های صالحی هستند که در کشورهای دوردست آفریقا زندگی می کنند و آرزو دارند یار و یاور حضرت مسیح موعود علیه السلام باشند تا اسلام را گسترش دهند و ایمان خود را تقویت دهند. اینها کسانی هستند که با در نظر گرفتن این قول از حضرت مسیح موعود علیه السلام فداکاری می کنند که در آن می فرمایند ممکن نیست مال را به اندازه دوست داشتن خدا دوست داشته باشید. شما فقط می توانید یکی از این دو را دوست داشته باشید. خوشبخت کسی است که خدا را دوست دارد. اگر یکی از شما او را دوست بدارد و مال خود را در راه او انفاق کند، یقین دارم که مال او از دیگران بیشتر می شود، زیرا مال خود را به خود به دست نمی آید بلکه به خواست خداست. هر کس مقداری از مال خود را در راه خدا تقسیم کند قطعا آن را باز خواهد گرفت. این نقل قول حضرت مسیح موعود علیه السلام است. نمونه های آن را امروز هم می بینیم که چگونه مردم در راه خدا فداکاری کردند و خداوند آن را بلافاصله به آنها برگرداند. همه در یک مکان و یک محیط کار می کنند، اما خداوند متعال به ثروت احمدی ها منت می گذارد، در حالی که دیگران این نعمت را دریافت نمی کنند و این پدیده دلیل بر ایمان روز افزون آنها می شود. همانطور که قبلا گفتم چند نمونه از این ارواح صالح را ارائه خواهم داد. در جمهوری آفریقای مرکزی مکانی به نام کتمبالا وجود دارد که اخیراً مسلمانی به نام عیسی وجود دارد که او میگوید من 9 ماه پیش بیعت گرفتم. در سال 1395 زمینی داشتم که برای ساختن خانه خریده بودم، اما نتوانستم بودجه کافی برای ساخت خانه ای را جمع آوری کنم. من به جماعت پیوستم و در مورد برکات و اهمیت تقدیم اعانه شنیدم. هر فداکاری کوچکی که می توانستم در راه خدا انجام می دادم و همیشه می شنیدم که خداوند متعال با این فداکاری کار را آسانی می کند و در زندگی شخصی و مالی توفیق می دهد. در ادامه می گوید این فکر به دلم رسید که وقتی غیر احمدی بودم نه یک بار در راه خدا اعانه دادم و نه کسی این را به ما گفته بود. بنابراین اکنون به من گفته شده است معمولا در مورد فراخوان صندوق تحریک جدید و فراخوان صندوق وقف جدید به تازه احمدی ها گفته می شود. او می گوید من از این موضوع مطلع شدم. من در فراخوان صندوق وقف جدید 1500 CF تقدیم کردم و خداوند متعال ثواب آن را به این صورت داد که یکی از دوستان 10,000 خشت هدیه فرستاد تا برای خانه من درست کنم
و سپس اجرها را برای من درست کرده. در آنجا خودشان آن را بلوک از سیمان می سازند. به این ترتیب ساختگانه‌ای که سالها منتظر آن بود آغاز شد و خانه نیز به پایان رسید. سپس میگوید یقین دارم که به فضل خداوند متعال این اتفاق افتاده است، وگرنه من این انرژی را از درونم نداشتم و برای من غیر ممکن بود. قزاقستان یکی از کشورهای شوروی سابق است. آقای داروین از آنجا میگوید چند روز پیش از معلم پیغامی دریافت کردم که سهم همسرم در صندوق وقف جدید امسال بسیار ناچیز بوده است و در انتهای لیست قرار دارم که در صورت امکان باید حداقل 5000 چنگه ارائه دهد. من فکر کردم همسرم در انتظار است و همچنین قرار است تحت عمل جراحی قرار گیرد و بنابراین بهتر از 15000 چنگه تقدیم کنم. به محض ارسال مبلغ از مدرسه خبر دریافت کردم که از آنجایی که من از یک تیم نیز مراقبت می کنم و فرزندان زیادی دارم، دولت تصمیم گرفت 100,000 تنگه بدهد و این برای من الهام بخش ایمان بود که ببینم چگونه خداوند متعال فوراً چیزی به من داد. آقای حرمت اهل قرقیزستان است، یکی دیگر از ایالات‌های آنجا. او در یک معدن طلا کار می کند و هر 6 ماه کمک مالی خود را ارائه می دهد. سال گذشته که او کمک‌های خود را برای نیمه دوم سال ارائه کرد، 6000 سوم قرقیزستانی واحد پول آنجا بیش از نرخ تعیین شده بود. وقتی علت را پرسیدند گفت قیمت‌ها در کل دنیا افزایش یافته است که هزینه‌های جماعت را نیز افزایش می‌دهد و بنابراین سهم خود را از نرخ مقرر افزایش دادم. امسال نیز وقتی کمک‌های خود را برای نیمه اول سال ارائه کرد، آن را 6000 سوم دیگر افزایش داد و به این ترتیب او سهم خود را حدود 40% افزایش داد. اینها نمونه‌هایی از اراده خداوند و جلب رضایت اوست. هیچ کس از او درخواستی برای این کار نکرد، اما با توجه به نیازها او به تنهایی تلاش کرد تا سهم خود را افزایش دهد. مردم میگویند که ما برای مشارکت درخواست میکنیم. ما نمیخواهیم فقط پیام خدای متعال را بدهیم که در راه خدا فداکاری کنیم. فیلیپین یکی دیگر از کشورهای دوردست است. مبلغ آنجا میگوید رئیس ملی جماعت احمدی به من گفت که طبق عهد خود سهم صندوق جدید را تقدیم کرده است، اما سال مالی به پایان می رسد و او می خواهد بیشتر از آنچه که داشته است کمک کند. متحد شد. از این رو 1000 پزو دیگر به نیابت از پدر و مادر و پدر زن متوفای خود به صندوق وقف جدید تقدیم کرده. در آن روزها او در ادارات شهرداری محلی به عنوان مدیر کاهش ریسک به صورت قراردادی مشغول به کار بود. پس از تعطیلات سال جدید به محض بازگشت به کار، شهردار محل سمت خود را دائمی کرد و حقوق خود را 2 برابر کرد. او در 4 سال گذشته به صورت قراردادی کار می‌کرد و علی رغم درخواست‌های پیگیرش شغلش دائمی نمی‌شد. اکنون میگوید که متقاعد شده است که این ثمره فداکاری است که انجام داده است و قطعا خداوند متعال فراتر از تصور ما به ما عطا می‌کند. کامرون یک کشور آفریقایی است که مبلغ آنجا میگوید جوانی به نام یوسف احمدیه را پذیرفت و مرد فقیری است که با موتورش سوار می شود. محمد یوسف میگوید وقتی احمدیه را پذیرفتم و به توصیه مبلغ فداکاری های مالی را کم کم شروع کردم، شرایط هم تغییر کرد.
قلب من بی نهایت راضی است و در زندگیم راحتی را احساس می کنم. در اصل رضایت قلبی همه چیز است. میگوید من به دلیل ارائه فداکاری های مالی راضی هستم. اکنون قصد من این است که نه تنها به صندوق وقف جدید کمک کنم بلکه در تمام موارد لازم مشارکت داشته باشم، زیرا این کار برای من و خانواده‌ام برکاتی دارد و به برکت حضرت مهدی علیه السلام است که آرامش روحی یافتم. من بسیار خوشحال و راضی هستم. اینها راه‌هایی اند که خداوند متعال برای کمک به آنها وسیله می آورد. تانزانیا یک کشور آفریقایی شرقی است. مرد جوانی از منطقه روماما به نام آقای ملاوی میگوید من 27 ساله هستم. من به دلیل کمک‌های مالی شاهد برکات زیادی بودم. میگوید من کشاورز هستم و امسال قصد تقدیم کمک به صندوق وقف جدید سریع محصولاتم را به اداره مربوط فرستادم و به همین دلیل محصول را به دولت فرستادم. او میگوید اگر چند روز دیگر صبر می کردم شاید می توانستم محصولاتم را قیمتی بالاتر از قیمتی که کشاورزان به طور متوسط برای محصولات خود دریافت کردم و از آن برای ارائه کمک‌های خود به صندوق وقف جدید استفاده کردم. این اداره گفت مردم محصولات خود را نگه می‌دارند تا بتوانند قیمت بهتری داشته باشند. تو به خاطر امانت داری پاداش گرفتید. میگوید ایمان دارم که خداوند به خاطر نیتم به من پاداش داده است تا در راه او به راحتی فداکاری کنم. آقای روزآمد اهل قرقیزستان است. او درباره کمک‌های مالی صندوق وقف جدید میگوید بسیار مهم است که نحوه آشنایی من با آن بسیار جالب است. به یاد دارم که وقتی به جماعت احمدی معرفی شدم از مبلغ پرسیدم که چه کسی مخارج جماعت را پرداخت می کند. او درباره کارهایی که جماعت انجام می‌دهد، نظام خلافت و سپس فراخوان‌های مختلف مانند صندوق وقف جدید و سایر انواع فداکاری‌های مالی را به تفصیل برای من توضیح داد. او میگوید من هرگز چنین سیستم مالی را ندیده بودم و نشنیده بودم. این اولین باری بود که در مورد این نوع سیستم میشنیدم. سپس پس از بیعت در دوران خلیفت المسیح چهارم شروع به تقدیم فداکاری مالی به هر ماه کردم و برکات قربانی مالی را در تمام عمرم دیدم. قبل از پیوستن به جماعت من با خانواده‌ام در آپارتمانی زندگی می کردم که آن را اجاره کرده بودم. ما در شرایط سخت زندگی می کردیم. من در جاهای مختلف کار کردم. ما در فقر بودیم. ما هیچ ملک یا منبع درآمد ثابتی نداشتیم. تمام حمد و ستایش از آن خداست، زیرا به برکت تقدیم فداکاری‌های مالی یک خانه کامل ساخته‌ام. در حال حاضر درآمد ثابتی دارم. کار من سخت نیست و درآمد خوبی دارد. اینها برکاتی است که خداوند متعال به واسطه تقدیم فداکاری مالی به آنها داده است. توگو کشوری در غرب آفریقا است. مسئول مبلغ آنجا میگوید یک زن احمدی پول نداشت که کمک‌های خود را برای صندوق وقف جدید بدهد. او مقداری سبزیجات برای مصارف خانگی کاشته بود. سبزی‌ها را در بازار فروخت و سهم خود را به صندوق وقف جدید تقدیم کرد و بدین وسیله به عهدی که با خدا بسته بود عمل کرد. این چیز کوچکی بود، اما اینها همان نمونه‌هایی هستند مانند اصحابی که می رفتند و در بازار کار می کردند، یا مثل آقای حافظ که هر هدیه‌ای می گرفت به عنوان فداکاری مالی تقدیم می کرد. همینطور یکی دیگر از افراد به نام حمزه پولی نداشت که کمک خود را به صندوق وقف جدید تقدیم کند. او چند جوجه داشت. او تنها 9 جوجه از آنها را فروخت و اعانه داد. این افراد فقیر در راه خدا قربانی می کنند و همین مردم هستند که یاد بزرگان ما را دوباره زنده می کنند. آقای ایمان هدایت از اندونزی می گوید
من یک احمدی متولد شدم. من صرفاً به عنوان یک عضو جماعت اعانه می دهم. مثل اعانه می دادم. مثل یک عادت بود. او چون یک احمدی بود و باید فداکاری مالی می کرد. من در فراخوان صندوق تحریک جدید و صندوق وقف جدید شرکت نداشتم. بر این اساس همه برادرانم مرا تشویق کردند که در هر دو فراخوان شرکت کنم و گفتند که ما نباید به عنوان اعضای جماعت فداکاری مالی کنیم، بلکه باید در تقدیم فداکاری مالی برای رسیدن به قرب الهی شرکت کنیم. او میگوید از این رو به شرکت در فراخوان صندوق تحریک جدید و صندوق وقف جدید علاقه پیدا کردم و از این رو شروع به فداکاری مالی برای هر دو کردم. پس از شروع به شرکت در هر دو این فراخوان متوجه تغییر عظیمی در زندگی خود شدم. احساس می کنم به خدای متعال نزدیک ترم و در جماعت نیز مسئولیت های به من داده شده است. به همین ترتیب خداوند متعال در مورد مال من محبت خود را نشان داده است. مهمتر از همه به برکت ایثار مالی تحقق این جمله خداوند متعال را دیدم که اگر به سوی من قدم برداری به سوی تو خواهم دوید. یکی از اعضای ملبورن استرالیا ماجرای خود را می نویسد و می گوید چند هفته قبل از پایان سال مالی صندوق وقف جدید اعضا تشویق شدند که هر کس توانش را دارد سعی کند حداقل $5,000 بدهد. من قبلا $4,000 برای صندوق وقف جدید داده بودم. من $5,000 نداشتم، اما در اعماق وجودم میل شدیدی داشتم که $5,000 برای وقف جدید رای دهم. از این رو پس از بازگشت از خطبه جمعه شروع به دعا برای این امر کردم. او در شرایط خوبی زندگی می‌کرد، اما با این وجود ترس از خدا در دل داشت. او میل و اشتیاق داشت، به همین دلیل برایش دعا کرد. او در ادامه میگوید من یک تجارت کوچک برای خود دارم. یک روز برای استراحت کوتاهی از دفتر خارج شدم و شروع به دعا کردم تا راه حلی برای مشارکت در این فراخوان بیابم و خداوند متعال این فرصت را به من عنایت فرماید که وقتی به دفتر برگشتم شریک تجاری من یک مسیحی به دفتر آمد و در را بست. با خوشحالی دستم را فشرد. گفت که خبر خوبی دارم و در ادامه میگوید او گفت که آنها مشتری جدیدی را برای کسب و کار خود جذب کردم که درخواست کرده بود تا این کار را برای او ترتیب دهند. هزینه ها $300,000 خواهد بود که بین آنها تقسیم می شود. هر کدام $15,000 می گیرد. وی می گوید فوراً فهمیدم دعای من مستجاب شده است. من برای شریک تجاری خود توضیح دادم که چگونه خداوند متعال کمک می خواستم و مطمئن شدم که این نتیجه دعای من است. در این مورد شریک تجاری به من گفت $5,000 برای خیریه مبلغ زیادی است. من هم از دعای شما بهره بردم و از این رو من هم کمکم کرد. من نیمی از مبلغی را که می‌خواهید بدهید من می‌دهم. با این حال به او توضیح دادم که برنامه‌های خیریه زیادی وجود دارند که او می‌تواند در آنها شرکت کند. $5,000 استرالیا برای صندوق وقف جدید بود که باید خودم بدهم. با این حال خداوند متعال با قبول دعا و آرزوی من بر من بسیار عنایت فرمود. فیجی یکی از کشورهای دوردست است. یکی از تازه احمدی به نام آقای زین البیک 2-3 سال پیش بیعت کرد. در ابتدا که مشمول فراخوان وقف جدید شد مبلغ ناچیزی را تعهد کرد. پس از مدت کوتاهی او در اعانه عمومی شرکت کرد. با این حال امسال با پس شنیدن خطبه های من به اهمیت این فراخوان پی برد. او خود در صندوق تحریک جدید و صندوق وقف جدید و غیره وعده های خود را زیاد کرد و 10 برابر آن را پرداخت. به طور مشابه او قول داد که 1/10 برای آنم از درآمد هفتگی خود بپردازد.
حالا هر هفته مرتب می آید و تمام حقوقش را می پردازد. تازه احمدی میگویند از زمانی که به طور منظم اعانه خود را پرداخت می کنم در شغلم ترفیع پیدا کردم و از یانوی 2024 حقوق من نیز به خواست خدا افزایش خواهد یافت. اگر کسی مایل است در مورد مواهب دادن اعانه بداند می تواند از من بپرسد. مبلغ میکرونیزی آقای شرجیل میگوید آقای سایمون تازی احمدی در مورد تقدیم فداکاری مالی یادآوری شد و به او اطلاع دادند که ما اعانه را برای جلب رضای خداوند متعال می دهیم و این مالیات نیست. خداوند متعال آن را قرض الحسنه قرار داده است. پس از این آقا شروع کرد به دادن اعانه. هر هفته بعد از مدتی گفت قبلا وقتی به کلیسا می رفتم و پول می دادم هیچ تفاوتی در زندگیم نمی دیدم، اما پس از عضویت در جماعت و از زمانی که در راه خداوند متعال فداکاری مالی می کنم تمام نیازهایم به گونه‌ای برآورده می شود که من را متحیر می کند. گاهی به پول نیاز دارم و ناگهان یکی می آید و به من پول می دهد. هرگاه غذا کم شد، حتی اگر در خانه نشسته باشم، خداوند متعال حاجت مرا از جایی برآورده می کند. به لطف خداوند آقای سایمون اعانه را پیش از توانش می دهد. آقای امیر تاندانیا می نویسد آقای بشیر 40,000 شلینگ به صندوق وقف جدید برای خود و خانوادش تقسیم کرد. همسرش می پرسد چرا با وجود این که شرایط خانهشان خوب نیست این مبلغ را داده است. او در پاسخ گفت نگران نباش، خداوند متعال هرگز کسی که در راه او فداکاری مالی می کنند رها نمی کند. بدون شک او آن را چندین برابر پس می دهد. چند روز پس از این او از چندین مکان مختلف کاری پیدا کرد که از طریق آنها نه تنها آنچه را که کمک کرده بود به دست آورد بلکه به نوبه خود پول بیشتری نیز به دست آورد. او در ادامه می گوید من قبلا برکات اعانه را درک کردم، اما اکنون همسرم شاهد برکات تقدیم اعانه است. این وسیله‌ای بود برای افزایش ایمان. دبیر ملی وقف جدید آلمان میگوید یک دانش آموز از شعبه محلی ماینز برای دریافت کمک هزینه به مقامات محلی خود مراجعه کرد. او برای تحصیلش به مقداری پول نیاز داشت. او گفت که چون ترمش در بد به آغاز است و پول کافی ندارد به شهریه نیاز دارد، در همان موقع سال صندوق وقف جدید به پایان می رسید و او هنوز برای خود و خانوادش اعانه نداده بود. همانطور که امیدوار بود که مقامات محلی درخواست او را تایید کنند، با این حال رد شد. با توکل بر خدا مبلغی را که پس انداز کرده بود به اعانه داد. پس از این ترم تحصیلی خود را به پایان رساند و خداوند متعال او را به نمرات خوب توفیق داد. اداره مربوط که قبلا درخواست او را رد کرده بودند 4,000 یورو به حساب او ریخت. او میگوید که این فقط به خاطر فداکاری مالی است. آقای سراج احمدی اهل سامیت واری هند است. او می نویسد برکت فداکاری مالی را به چشم خود دیدم. من به دلیل همه گیری کووید قادر به پرداخت وعده های صندوق وقف جدید نبودم. 2-3 سالی بود که چوب های مزرعه‌اش بر اثر باران خراب می شد. شخصی با خرید آنها موافقت کرده بود و حتی مبلغی برای آن تعیین کرده بود، اما پول را پرداخت نکرد. با این وجود او به جستجوی افراد دیگر برای خرید چوب ادامه داد، اما شانسی نداشت. میگوید کارکن صندوق وقف جدید آمد و اعانه خواست. بلافاصله 2,000 روپیه به او داد. آقای سراج میگوید 2 روز از این ماجرا نگذشته بود که شخصی که حاضر شده بود چوب را بخرد اما نمی برد. ناگهان آمد او 20,000 روپیه پرداخت و همه آن را گرفت. او میگوید اعتقاد من این است که به برکت تقدیم اعانه
2000 روپیه که دادم خداوند متعال آن را به صورت 20,000 به من برگردان. در غیر این صورت کالاهایی که برای مدت طولانی هدر می رفتن به راحتی می توانست به هدر رفتن ادامه دهد. یکی از اعضای لجنه از کانادا می گوید که سال گذشته که سال نو را برای صندوق وقف جدید اعلام کردم، او نیز تمایل داشت که اعانه را در این راسته و از طرف فرزندانش نیز بدهد. با این حال هنگامی که او حساب بانکی خود را چک کرد، هیچ پولی در آن نبود و به همین دلیل از خدای متعال خواست که وسیله‌ای از غیب تهیه کند تا بتواند اعانه خود را بپردازد. پس از چند روز هنگامی که او حساب بانکی خود را بررسی کرد، $300 داشت که تقریبا همان مبلغی بود که برای پرداخت اعانه خودش از طرف بستگان متوفاش نیاز داشت. او بلافاصله به اعانه خود پرداخت و از خداوند متعال سپاسگزاری کرد. یکی دیگر از اعضای زن از کانادا مبلغی را که در اعانه وعده داده بود افزایش داد و همچنین کاملا پرداخت کرد. روز بعد او چکی به مبلغ $750 از اداره مالیات درآمد دریافت کرد. او میگوید که این همان مبلغی بود که به اعانه خود پرداخت کرده بود. خانم آمنه یک احمدی تازه از تانزانیا است. او پس از پذیرش احمدی گفت: من در جماعت احمدی سازمانی کاملا متفاوت با سایر مسلمانان دیدم. در سیستم مالی جماعت برای هر اعانه رسید ارائه می کنند و این در هیچ جای دیگری دیده نمی شود. در ماه نوامبر معلم مبلغ محلی خطبه جمعه را ایراد کرد و توجه را به اعانه وقف جدید جلب کرد. من تمامی پولی را که در آن موقع داشتم به اعانه دادم. شرایط خانه من خوب نبود و دخترم نیز منتظر بود و بنابراین هر زمان که بخواهید باید به بیمارستان برویم. وقتی به خانه رسیدم شب از کسی که 2 سال پیش مقداری پول از من قرض گرفته بود اما از آن زمان دیگر به من تماس نداشت. تلفنی دریافت کردم و من هم هیچ امیدی به بازگشت آن از دست دادم. در هر صورت تلفن زدن و عذرخواهی کردن و دلیل تأخیر را توضیح دادن و سپس 2000 شلینگ را پس دادن. او میگوید در حالی که نیازهای شخصی خود را کاملا کنار گذاشته بود، فداکاری مالی کرده بود و خداوند متعال او را کمک کرد. بعدا او نیز نیاز فوری داشت که دخترش را به بیمارستان برساند و خداوند متعال لطف خود را عنایت فرمود و او نیز توانست معالجش کند. بنابراین خداوند متعال این تفکر را در بین کسانی که تازه به جماعت پیوسته‌اند نیز القا می کند که مال از جانب خداوند متعال است و این نوع تفکر را فقط در میان احمدی ها می توان یافت. نیجر هم یک کشور است و شرایط کشور خوب نیست. معلم می گوید از روستایی در منطقه مرادی بازدید کردم و توجه اعضا را به سمت اعانه جلب کردم. مردم به قدر توان در صندوق وقف جدید شرکت کردن. در این باره یکی از غیر احمدی ها گفت: شما از مردم فقیر روستای ما پول میگیرید در حالی که خوب میدانید وضعیت اقتصادی کشور ما در وضعیت بدی قرار دارد، در حالی که دیگر سازمان های مسلمانان می آیند و تدارکات می دهند و طرف دیگر شما از آنها می خواهید. معلم می گوید وقتی از این که بتوانم جواب بدهم، یکی از اعضای احمدی روستا بلند شد و با شور و شوق گفت: راست می گویی، سازمان های مسلمانان دیگر می آیند و کمکی می کنند، اما آیا هیچ سازمانی مسلمانان به ما اسلام را یاد دادند؟ آنها کارهای خیریه انجام میدن و سپس می روند. اما فقط جماعت احمدی است که به ما ایمان می آموزد. معلم نه آمده است که از ما پولی بگیرد، بلکه آمده است تا به ما القا کند که همان فداکاری های مالی که صحابه در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم کردند را انجام دهیم که نه تنها به ثواب دنیا بلکه در آخرت نیز نائل می شویم. این میزان فهمی است که خداوند متعال پس از پذیرش احمدیه در آنان نهاده است.
آنها میفهمند که برای رسیدن به رضای خداوند متعال فداکاری مهم است. به نوبه خود آنها نیز از نعمتهای بیشماری از خداوند متعال برخوردار میشوند. به هر حال با شنیدن این پاسخ غیر احمدی ساکت شد. خداوند متعال به حضرت مسیح موعود علیه السلام اعضای زیبا و مخلصی را از هر نقطه از جهان عطا فرموده است. این فهرست به قدری طولانی است که تصمیم گیری برای من دشوار است که کدام روایت را روایت کنم، بیان کنم و کدام را کنار بگذارم. حساب ها ذکرهای بسیاری اینجا وجود دارند. به دلیل زمان نمی توانم همه آنها را بیان بکنم. با این حال آنهایی که ذکر نکردم به هیچ وجه در صداقت و ارادتشان کم نیستند. این قربانی های مالی را برای رسیدن به رضای خداوند متعال تقدیم کردند و خداوند متعال مدیون اهدا نمی ماند، بلکه قربانی آنها را می پذیرد و وسیله‌ای برای افزایش ایمان قرار می دهد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند: دوستان عزیزم، به شما اطمینان می دهم که خداوند متعال به من اشتیاق واقعی برای همدردی با شما عطا فرموده است و بصیرت واقعی نصیب من شده است تا بر ایمان و معرفت الهی شما بیفزایم. شما و فرزندانتان شدیداً به این معرفت الهی نیاز دارید. پس آمدم تا با مال ناب شما در انجام امور دینی کمک کنم به هر فردی به اندازه توانایی و قدرت و ظرفیتی که خداوند متعال به او داده است در این کار به تأخیر نیفتد و مال خود را بر خداوند متعال و رسولش ترجیح ندهد و تا آنجا که بتوانم از طریق نشر ادبیات علم و برکاتی را که روح القدس خداوند متعال به من عطا فرموده است در آسیا و اروپا گسترش خواهم داد. بدین ترتیب از طریق این فداکاری های مالی و حضرت مسیح موعود علیه السلام وظیفه گسترش اسلام در جریان است. علی رغم این واقعیت که احمدی های آفریقا که فقیر هستند و دارای امکانات کمی هستند معیارهای بالایی برای فداکاری وضع کرده‌اند، نمی توانند به طور کامل بار گسترش اسلام را در کشور خود به اندازه کافی به دوش بکشند. به همین دلیل اکثر کمک های کشورهای مرفه تر مانند اروپا و امریکا به صندوق وقف جدید صرف رشد جماعت در کشورهای فقیرتر می شود. خداوند متعال آنها را در ایمان و اعتقادشان تقویت کند و بر مال و اطرت همه کسانی که به هر نحو برای جماعت فداکاری می کنند و همیشه آماده این کار هستند برکت بدهد. الان در کنار اعلام آغاز سال جدید وقف جدید مروری نیست بر کمک های کشورهای مختلف که سنت ارائه خواهم داد. به فضل خداوند متعال 66مین سال فراخوان صندوق وقف جدید به پایان رسید و سال 67مین سال آغاز شد. به لطف خداوند متعال جماعت اسلامی احمدی در سال گذشته 12 میلیون و 941 هزار پوند یا تقریباً 13 میلیون پوند برای این امر فداکاری مالی کرده است. این مجموع 718 هزار پوند از سال گذشته فراتر رفته است. بر اساس مجموع کلی امسال بریتانیا مقام اول را به خود اختصاص داده است و پس از آن کانادا قرار دارد. کانادا نیز فداکاری های خود و همچنین مشارکت کنندگان خود را به میزان قابل توجه افزایش داده است. این یک نقطه عطف بزرگی برای آنها در سال جاری است. در رتبه سوم آلمان، چهارم آمریکا، پاکستان، هند، استرالیا کشور در خاورمیانه، اندونزی یکی دیگر از کشورهای خاورمیانه و بلژیک در رتبه های بعدی قرار دارند. در آفریقا موریس
موریشیس اول است و غنا و بورکینافاسو پس از آن قرار دارند. با وجود شرایط سخت در بورکینافاسو این کشور سومین کشور آفریقاست. پس از این به ترتیب تانزانیا، نایجریه، لیبریا، گامبیا، مالی، اوگاندا و سیرالیون وجود دارند. از نظر تعداد شرکت کنندگان 44,000 نفر از متقیان جدید به جماعت آنها پیوسته‌اند که تعداد آنها 1,50,000 نفر می رسد. برای تلاش برای افزایش تعداد شرکت کنندگان کانادا مقام اول را دارد و پس از آن به ترتیب تانزانیا، کامرون، گامبیا، نیجریه، گینه بساو و کنگو کنشاسا قرار دارند. برای بخشای بزرگ جماعت در بریتانیا در مجموع اول فارنهام است و پس از آن به ترتیب ورستر پارک، والسال، آلدرشت جنوب، اسلام آباد، گیلینگهام، آش، چیم جنوبی، اول آنزلو جنوبی قرار دارند. برای مناطق رتبه اول بیت الفتوح و پس از آن منطقه اسلام آباد، میدرلندز، مسجد فصل و بیت الاحسان قرار دارند. برای بخش کمکی اطفال 10 جماعت برتر عبارتند از آلدرشت جنوبی، فارنهام، آلدرشت شمالی، آش، اسلام آباد، روهمپتون، ویل، چیم جنوبی، مانچستر شمالی، برمنگام غربی، بدفورد جنوبی. در بخشای کوچکتر اسپن ویلی، کتالی، شمال ویلز، نورثهمپتون و سوانسی وجود دارد. در امارات کانادا مقام اول وان است و پس از آن به ترتیب کلگری، پیس ویلج، ونکور، برمپتون وست و تورنتو قرار دارند. برای بخشای بزرگ برتر کانادا آنها میلتون شرق، میلتون وست، همیلتون، ادمنتون وست، دورهام وست، اتاوا وست، رجینا، اینسفیل، ابوسفورد، نیوفاندلند هستند. امارات برتر وان است و پس از آن به ترتیب 10 کده امن، تورنتو غرب، ونکور، کلگری، میسیساگا واقع شده‌اند. برای بخشای کوچکتر در مرکز کمکی اطفال در کانادا رتبه اول دورهام وست است و پس از آن به ترتیب میلتون وست، دیکه احمد، مونترال وست و کوه همیلتون قرار دارند. برای امارت برتر آلمان رتبه اول هامبورگ است و پس از آن فرانکفورت، ویسبادن، گروسگراف و رادشتات و به ترتیب در دههای بعدی قرار دارند. برای 10 جماعت برتر در آلمان رتبه اول رودمارک است و پس از آن رودگاو، نیدا، فریدبورگ، فلورشایم، نویس، ماینز، مهدی‌آباد، اوستربورگ، برلین و کوبلنز به ترتیب دارند. برای فصلهای برتر بخش نهادهای کمکی اطفال در آلمان مقام اول مانهایم، پس از آن به ترتیب دسنباغ، هیسن جنوب غربی، راینلندز فالز غربی قرار دارند و در 10 جماعت برتر امریکا رتبه اول لس آنجلس و پس از آن به ترتیب مریلند، ویرجینیای شمالی، سیاتل، سیلیکون ویلی، بوستون، استون، اشکوس، مینیسوتا و پورتلند قرار دارند. و برای اطفال به ترتیب سیاتل، لس آنجلس، مریلند، ویرجینیای جنوبی، کلندن، بوستون، سیلیکون ویلی، اشکوس، ایندیانا و سیهون وجود دارد. در پاکستان رتبه اول لاهور، دوم ربوه و رتبه سوم کراچی است. اینها از نظر شهرها موقعیت ها بود. از نظر ناحیه اولین اسلام آباد، سپس فیصل آباد، سپس گوجرانواله، سپس گجرات، سپس سرگودا، سپس عمرکوت، سپس مولتان، سپس حیدرآباد، سپس میرپور خاص و سپس دره غازی خان است. برای بخشای بزرگ در نهادهای کمکی اطفال در پاکستان اول لاهور، دوم ربوه و سپس کراچی در رتبه سوم قرار دارد. برای موقعیت‌های مناطق در اطفال کمک در پاکستان اسلام آباد اول است و پس از آن به ترتیب فیصل آباد، ناروال، سرگودا، عمرکوت، گوجرانواله،
میرپور خاص، گجرات، حیدرآباد و شیخوپورا قرار دارند. علیرغم کاهش شدید ارزش پول در پاکستان، آنها کمک‌های خود را افزایش داده‌اند و به لطف خداوند متعال قربانی بزرگی ارائه کرده‌اند. برای استانهای برتر هند، کرالا رتبه اول و پس از آن تامل نادو، جامو کشمیر، تلنگانا، کارناتک، اودیشا، پنجاب، بنگال غربی، دهلی و مهاراشترا قرار دارند. برای 10 جماعت برتر در هند از نظر مجموعی رتبه اول حیدرآباد است و پس از آن کوئمباتور، آدیان، کالیکوت، منجاری، بنگلور، مالایالم، کلکته، کرولایی و کران قرار دارند. بخش‌های برتر استرالیا عبارتند از ملبورن، لانگوارین، کسل هایل، پارک مارستن، لوگون شارک، ملبورن بریک، پنترین پرت، ملبورن کالارایج، پاراماتا و ادلاید وست. خداوند متعال به مال و اطرت همه کسانی که کمک کردن برکت دهد. من همچنین یادآوری می‌کنم که برای فلسطین دعا کنید. مردم آنجا را در دعای خود به یاد بیاورید. برایشان دعا کنید. همچنان صدای خود را برای آنها در محافل خود بلند کنید و در این زمینه با دیگران به خصوص سیاستمداران صحبت کنید. همانطور که قبلا اشاره کردم، به نظر نمی رسد که دولت اسرائیل از ظلم‌های خود دست بردارد. در واقع به سربازان خود را این پیام را دادند که سال 2024 نیست، سال جنگ است. خداوند متعال فلسطینیان را مورد رحمت و مغفرت خود قرار دهد. اکنون نیز گفته می شود که این خطر وجود دارد که جنگ به منطقه بزرگتر سرایت کند و پس از آن جنگ جهانی آغاز شود. آنها شروع به بمباران مناطق اطراف بیروت کرده‌اند. آنها به تجاوز ادامه می دهند. اگرچه دولت امریکا ظاهراً از آنها می خواهد که جنگ خود را محدود کنند، اما به نظر می رسد که این سخنان صرفاً کلماتی هستند که وزن ندارند. این صداها ضعیف و خاموش هستند. به نظر می رسد نقشه واقعی آنها بیرون راندن فلسطینی ها از غزه و تصرف این زمین است. خداوند متعال فلسطینیان و مسلمانان را مورد رحمت و مغفرت قرار دهد. باشد که مسلمانان را قادر سازد تا به عقل بیایند و دعوت امام زمان را بشنوند و بپذیرند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.